امروز میخوایم با هم الگوی دامن اصلی لباس زیبای آریانا گرانده در مراسم اسکار رو رسم میکنیم. سلام، من شکیبا هستم. خوش اومدین به آموزش امروز در کانال آموزشی من. برای رسم این دامن اگر دقت بکنید ما با یک کلوش ساده به این حجم از لول نمیرسیم. در واقع ما در این قسمت درز داریم در طرفین. پس یک دامن در جلو و 2 دامن هم به سمت پشت داریم و 3 دامن کلوش باید داشته باشیم تا به همچین لوک و دامنی برسیم. از فرمول دامن سوپر کلوش استفاده میکنیم. دور کمر تقسیم بر 12. دامن سوپر کلوش 2 تا دامن تمام کلوش هست و ما برای اینکه به اون حجم از لول برسیم از سوپر کلوش میتونیم استفاده بکنیم. کمر مانکن آموزشی من 36 هست، تقسیم بر 12 میکنم، به من شعاع 3 رو میده. منتها این شعاع در حالت معمولی باید برم 2 بار برش بکنم و به یک دامن سوپر کلوش برسم، اما من 3 تا دامن نیاز دارم. پس شعاعی که به دست اومده رو تقسیم بر 3 میکنم و در نهایت شعاعی که باید برش بکنم 1 هست. مهم نیست این شعاع الان اینجا چقدر کوچیک شده. پارچه رو باید 4 لا بکنیم. این دامن به دلیل اینکه قد کوتاهی داره به راحتی در عرض 150 برش میشه. به این صورت تا میکنی 1 بار از قد، 1 بار هم از عرض پارچه و 4 لا میکنی. چون عدد 1 خیلی عدد کوچیکی هست من به صورت چشمی اندازه زدم. شعاع رو رسم میکنیم. قد دامن میتونه 35 تا 40 باشه. قد رو هم از طرفین و از وسط عددش رو مشخص میکنیم و با رعایت نکات رسم الگوی دامن‌های کلوش و برششون این دامن رو برش میزن. دقت بکنین که الان دامن اول رو برش کردیم. کمان این دامن باید 1/3 کمر شخص باشه و اضافاتی کمر نداشته باشه، چون کمر مدل دامنی که داریم اجرا میکنیم چین نداشته. الان این دایره باید 1/3 دور کمر باشه. نیاز هست که 3 تا دامن داشته باشیم، پس من باید 2 بار دیگه از این دامن برش بکنم. روی یک دامن CF رو مشخص میکنم، جلوی دامن رو مشخص میکنم و تمام دامن ها باید از قسمت CB برش بخورن و باز بشن، چون ما روی 4 لایه بسته داشتیم برش میکردیم و طبیعتاً درزی در دامنمون نداریم. دامن جلو مشخص شده و 2 دامن دیگه از قسمت CB در طرفین به دامن جلویی متصل میشن و در نهایت به درز CB اصلی میرسیم که باید زیب بخوره. امیدوارم که آموزش امروز براتون مفید بوده باشه و حمایت بفرمایید. اینم نتیجه کار. دقت کنین که چون الگو کاغذی بود لول ها به خوبی نمایش داده نشد. حمایت فراموش نشه دوست خوب من.